رقیب آوردم برای پورشه 911 یا 911. بریم با هم ببینیم. بفرمایید. سلام علیکم، خوب هستین؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. یک ماشین فوق‌العاده زیبا براتون آوردم این دفعه که رقیب یه جورایی 911 پورشه. این ماشین رنگش گری هست، البته مانیفکتچر گری که یه رنگ خیلی خاص خود بنزه و تودوزیش مشکی SL55 AMG. بریم با هم ببینیم. برای شروع میخوام از دیزاین هیجان انگیز این چراغ‌ها بگم که ببینید چقدر این ماشین رو زیبا و بروز کرده و خیلی چجوری بگم وحشی. همینطور این جلو پنجره فوق‌العاده زیباش و این قسمتی که یه حالت ونتی داره و این سنسورها اینجا قرار داده شده و باز دوباره این قسمت هم برای ورود هوا هست. خب یه قسمت ورود هوا هم دقیقاً اون وسط قسمت پایین جلو پنجره داره، پایین لوگوی AMG. این هم که لوگوی بسیار زیبای AMG. یه توضیحی هم بدم که این الان ماشین خیسه چون هوا به شدت اینجا بارونی بوده و چون این ماشین لاستیکاش زمستونی نیست و 4 فصل نیست، به هیچ عنوان ما نمیتونستیم بیرون ازش استفاده بکنیم، به خاطر اینکه خب لاستیکاش اون مجوز لازم رو نداره. برای همین این ماشین خیسه و آوردیم تو و داریم روش فیلم میگیریم. بریم با هم ادامه ماشین رو بریم جلو. لاستیک های 21 اینچ که هم در عقب و هم در جلو هر دو 21 و شما دیزاین این رینگ رو ببینید که چقدر زیباست، باور نکردنی زیباست. و AMG و همینطور این دیسک زرد که دقیقاً همرنگ کمربندهای سرنشیناست. خب اینجا هم که به وضوح اومده گفته V8 بای توربو که همون توین توربو میشه و موتور 8 سیلندر این ماشین. خب میرسیم به یکی از مهمترین قسمت هایی که زیبا کرده این ماشینو و این دستگیره های درشه که با یک لایت فوق‌العاده وقتی که در باز میشه این نور مسیر درب رو به شما نشون میده و در رو میتونید راحت دستگیرش رو پیدا کنید و باز کنید و موقع بستن در هم خودش به داخل میره. حتما هم لازم نیستش که کلید ماشین رو بزنید، شما میتونید اینجا یه تاچ بکنید و دستگیره برای شما میاد بیرون. این ماشین تقریبا وزن سقفش 20 کیلوگرم کمتره از حالتی که بخواد فلزی باشه. سقف توی 3 رنگ عرضه شده، مشکی، طوسی و قرمز. حالا سلیقه خود من این بود که اگر که این سقف قرمز بود، حالا با این رنگ یه چیز خیلی خیلی هیجان انگیزی در میومد، البته به شرطی که ترمزش هم رنگش به جای زرد قرمز می بود و حالا اختلافات این چنین. ولی خب این الان یکی از کاستومایز شده هاشه و میگم حالتهای مختلف میتونه داشته باشه. بریم به چراغ عقبش برسیم که چقدر خوشگل این چراغ و زیباست. شما ببینید چند تا LED دونه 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 کار شده. وقتی که ببینید الان دقیقاً به موقع ترین حالت بود که شما ببینید این LED ها دونه به دونه خاموش و روشن میشه. لوگوی بسیار زیبای AMG بنز و همینطور SL55 به رنگ مشکی مات هم نیست، حالت خاکستری فوق‌العاده زیبا داره که یک زیبایی عجیب و غریبی به ماشین داده. خب این اگزوزها هم که خب همه میدونیم، ببینید الان اینجا نمیدونم تو فیلم مشخصه یا نه، بالای اگزوزها AMG خورده هر 4 تا و خب یه حالت دیزاین شده داره دیگه. مطمئنا اگزوزها به این گندگی و بزرگی نیست و خب داخلش فضای اگزوز کوچیک‌تره و برای زیبا شدن ماشین به این حالت طراحی میشه اگزوزها. یه نکته خیلی جالب این که این قسمت در واقع اسپویلر ماشین هر چقدر که سرعت شما بالاتر بره با 4 زاویه مختلف باز میشه، یعنی یه حالت نداره که آقا این باز شد دیگه همینه. بنا به سرعت شما زاویه و میزان باز شدن این اسپویلر بیشتر و یا کمتر میشه. SL55
از قیمت $142,000 امریکا شروع میشه و مدلی که پشت سر من هست تقریبا میشه گفت فول ترین حالتشه و قیمتش $156,000. قیمت این ماشین کلا از $111,000 که SL43 هست تا $185,000 ببخشید $185,000 که SL63 هست فرق قیمت داره. ولی میخواید بپرسید کدومش بیشتر استفاده میشه، کدوم مدل رو بیشتر میخرن؟ جواب پشت سر منه. البته نه به این فولی شاید. رینگای این ماشین سایزش 21 که زیبایی و هیجان انگیزی این ماشین رو 100 چندان کرده. بریم در صندوق عقب رو باز کنیم ببینید به چند حالت شما میتونید در صندوق رو باز کنید. یکیش که خب با فشردن این باز شد. بعد بخواین بستشه یه دکمه داره که شاید یه مقداری بهتر بود، جای این دکمه یکم راحت تر بود، ولی خب به هر حال اینو زدیم بسته شد. حالا میخوایم یه تست بگیریم ببینیم این ماشین چقدر راحت در صندوق باز میشه، چون خیلی از ماشینا خب این آپشن رو دارن ولی بیا اصلا نذاش من حرفم تموم شه. سریع خوند که آقا من بار دستمه، میخوام این بار رو بذارم تو ماشین. حالا شاید بپرسید که چی جا میشه این تو؟ خوب جا میشه، یعنی فکر میکنم من شاید 2 تا یا 3 تا کریان، دروغ نخوام بگم 2 تا کریان قشنگ جا میشه. این پشت باند هست اونور باز و یک فضای خب میگم کافی رو داره برای 2 تا کریان. به نظر یه اندازه خیلی کافی میاد برای این حالا سفر درون شهری، سفرهای کوتاه، یک فضای ایدئاله. مطمئناً هم این ماشین رو کسی نمیگیره بخواد یه سفر خیلی طولانی بره. بریم ادامه شد. خب 2 تا حالتش رو دیدیم. سومیش اینه که از اینجا باشه. اینجا دولا میشید، این دکمه رو میزنید و خب بستنش هم باز دوباره از همین اینجاست. دارید عادت باید بکنید که این دکمه ها رو پیدا بکنید به این سادگی. یه حالت دیگه هم که از داخله. پس 4 حالت داره که شما بتونید این صندوق رو باز بکنید که خب خودش خیلی خوبه. بریم اتاق این ماشین 4 لیتری هیجان انگیز بنز رو ببینیم. بیاین بریم تو. خب من بیام داخل ماشین بشینم ببینیم اوضاع از چه قراره. خب کاملا همسطح زمینم و یه حس هیجان انگیزی داره راستشو بخوام بگم. بذارید با هم شروع بکنیم که ببینیم اصلا این اتاق چه شکلیه. این قسمت درش اول ببندم. این قسمت یک متریال فوق‌العاده با کیفیت به رنگ پیانو بلک میبینیم و اینجا هم کربن. خب این قسمت همونطور که میبینین من بازش بکنم 2 تا کاپ هولدر داریم اینجا و 2 تا شارژر USB. اوکی. خب حالا ما بخوایم بریم روی این قسمت ببینیم چه خبره. شما ببینید فلاشرش چه خوشگل روشن میشه، کار میکنه. حالا بذارید من اینو بزنم. اوکی. ببینید توی قسمت کامفورتش که بریم اینجا شما میتونید صندلی‌ها رو تنظیماتی که میخواین رو انجام بدین، یا حالا برای همین ماساژش یا برای در واقع گرم کردن صندلی و همه این تنظیمات. این قسمت هم که امبینت لایتینگشه. بذارید من با هم بریم مثلا ببینید افکت داره، یعنی یه مولتی کالر. این ور بذاریم خب رنگ‌های تکش میاد. این قسمت حالا رنگ بندیاشه که شما میبینید چه رنگ‌های خوشگلی داره، میتونید تغییر بدین. بعد جالبه که افکت داره این رنگ بندی ها و همش یک رنگ نیست. حالا میتونید روی یه دونه تک رنگ هم بزنید. مثلا الان ببینید توی رنگ 2 تمه است، اینا یه رنگ بالای در نورش یه رنگ و دوباره پایین یک رنگ، توی اون قسمت کاپ هولدر بغل در که الان خاموش شد یک رنگ و این رنگ هی در حال تغییره. و حالا مثلا این الان یه رنگ دیگه شو من فعال کردم،
بذاریم من برایتنسش هم روی بالاترین حالتشه الان. آره رو بالاترین حالتشه. خب حالا اگر بخوایم که رنگ ثابت باشه دیگه خیلی اون رنگ چیز و برندشه که واقعا زیباست، واقعا رنگاش زیباست. شما فقط فکرشو بکنید که یه همچین رنگ هایی رو فعال میکنید و واقعا توی شب لذتشو میبرید. خب از این قسمت بیام بیرون که ماشینم خاموش کنم چون الان جای سربسته هستیم. همینطور که دیدید یک پکیج فوق‌العاده خوشگل برای رنگ بندی داره که خب واقعا بخوام بگم توی تمام برندها امبینت لایتینگ بنز حرف اولو میزنه. شما ببینید چه فکری به ذهن یه طراح میتونه برسه که اینجا رو نور کار بکنه و این نور پرتابش بخوره به این قسمت و این قسمت و وقتی شما شب دارید رانندگی میکنید این نور پرتاب بشه روی اینا و فکر کنید همه جای این ماشین نور کار شده. خب حالا از این مسئله خارج بشیم. منوش دیگه چیزهایی که یه منوی بنز دیگه چی میخواید داشته باشه این هر آنچه که فکرشو بکنید داره. اجازه بدین من دوباره برم توی منوش. خب مربوط به تنظیمات گوشی، دیوایس ها، تنظیمات گوشیتون، ستینگ خود ماشین که حالا واردش وقتی که بشید ستینگ وهیکل رو شما میتونید داشته باشید قشنگ کامل. این دقیقاً ماشینی که ما داریم راجبش صحبت میکنیم. حالا بریم ببینیم که ادامه اتاق چه چیزهایی رو ما داریم. یکی دیگه از آپشن‌های هیجان انگیز ماشین رو می‌خوایم با هم ببینیم. شما این مانیتور الان حالا یه چیزی حدود 90 درجه است، به هر اندازه‌ای که دلتون بخواد اینو می‌تونید کم و زیاد کنید. این الان خوابیده است. مثلا می‌خوایم ببینیم میاد اینجا کیف نمیده واقعا یه همچین آپشنی. این چی کار داره میکنه؟ بعد اینم که منوی AMG است. بذارید من دوباره روشن کنم بهتون نشون بدم. منوی AMG رو میزنید تمام چیزهایی که تنظیماتی که لازم داره این قسمت انجام میشه که شما چه کارهایی که نمیتونید با این بکنید. حالا آن و آف کردن این ستینگ ها هست. این صدا رو این کیت صداشه روشن که میکنید خاموش میکنید صداش کم زیاد میشه. ببینید شما تو این کامل اومده توضیح داده چه اتفاقایی میفته با زدن هر کدوم از اینا. بعد میتونید ادیت کنید هر کدوم این منوها رو. اسپورت پلاسش و مسترش که دیگه بالاترین حالتشه. نمیدونم دیگه واقعا سنگ تموم. اوکی. خب قسمت فرمون ماشین یه فرمون فوق‌العاده لوکس. این قسمت ها همون پیانو بلکه و یه حالتی که انگار ضد لکه، یعنی انگشت جاش نمیمونه توی این دوتا قسمت که پیانو بلکه. این دوتا رو هم نشون دادیم. این دوتا رو هم بذارید بهتون نشون بدم. این دوتا رو ببینید. این آخه شما ببینید این دوتا خودشون LCD هن. نگاه کنید شما. من خاموشش میکنم دوباره روشنش میکنم. ببینید این دوتا خودشون LCD هن و ببینید که چه LCD هایی هن. و خب تنظیمات اون اسپورت بودن ماشین رو شما میتونید با اینا بکنید. یعنی هر کدوم اینا دنیا کار قراره برای شما انجام بده. خب لوگوی زیبای AMG رو اینجا میبینید و همینطور این دوتا شیفترهای پشت این صفحه نمایش هم دیدین. بذارین من از اینجا بهتون نشون بدم. بذارید من یک بار خاموش رو روشنش بکنم صفحه رو. خیلی لذت بخشه دیگه ها. این هم که دریچه هاست. از نزدیک بخوایم بهتون نشون بدم. این هم که باند ماشین، سیستم صوتی فوق حرفه‌ایش و اینم که مجدد کربن کار شده. این قسمت تاچه، یعنی شما نیاز نیست خیلی فشار بدین. با یه فشار خیلی کم تاچ تمام ستینگ صندلیتون عوض میشه.
و باز هم این نورپردازی زیبا و متریال شما ببینید، این متریال و این متریال. فقط شاید این یه تیکه پلاستیکه، همین و بس. خب اینجا هم بهتون نشون بدم. اینجا هم که یک محفظه جمع و جور، دوباره 2 شارژر برای سرنشینای عقب و کمربندم نشون بدم بهتون دیگه. این کمربند فوق‌العاده رو شما رنگش رو ببینید که جزو آپشن های ماشینه و با رنگ بدنه میتونید در واقع تنظیم بکنید که چه رنگی بیاد چه رنگی نیاد و هم رنگ قسمت ترمز ماشینه. واقعا از زیبایی این اتاق هر چقدر بگم کم گفتم. این قسمت هم که خب مربوط میشه به تنظیمات تلفن، چراغا رو روشن میکنیم و این هم که مربوط میشه به SOS، با فشار دادن این دکمه وصل میشه به امداد. و اینجا هم دوباره ما این نورپردازی رو داریم، سقفش فوق‌العاده است. تمام متریال نشون بدم. آینه عقب، آینه آرایش عقب رو نشون میده و این هم باز به همچنین. و این سقف یه حالت نبوکتوری داره این قسمت ها که خب آخه داریم راجع به یکی از لوکس ترین ماشین های اسپورت بنز صحبت میکنیم و واقعا دیگه هیچی کم نداشتیم. خب میخوایم بریم عقب ماشین ببینیم که اوضاع از چه قراره. یه نکته رو بگم قبل از اینکه برم عقب، این ماشین در واقع 2 نفر است. حالا اومده 2 صندلی هم عقب گذاشته. این صندلی ها خیلی راحت بتونیم بگیم اینه که برای بچه است و یا حالا وسیله هر چیز، ولی خب به هر حال قرار داده شده، یعنی انتظار جای پای زیادی رو ما نداریم. بریم ما هم ببینیم که اصلا این عقب رفتنه چجوری. خب درب ماشینی که باز میکنیم، ما این قسمت هم که نشونتون دادم یا نه مربوط به هوای، وقتی که سقف رو باز میکنید بتونید از این بخاریا هوا بیاد. اینو میدیم بالا، صندلی خیلی آروم میره بالاتر و اینکه شما از یه همچین فضایی، از این ور بهتون نشون بدم، از یک همچین فضایی میتونید وارد بشید. ما بریم عقب ببینیم چجوریه. بعد قبل از که برم عقب شما اینو ببینید، برای یه همچین فضای کوچیکی چقدر چیز خوشگلی، واقعا دیتیلز که ماشین‌های آلمانی. و این هم که یک کیسه است برای کسی که عقب حالا سرنشین نداره میخواین وسایل بذارید. من برم عقب. عقبش واقعا برای صندلی بچه و اینا مناسبه. حالا من اینم بخوام ببینید، چون الان من در واقع جای پام خیلی کمه و فضای آنچنانی ندارم و شاید فقط برای یه مسئله فورس ماژوری حالا تا یه جایی بخوام برم سر کوچه یه جای پیاده بشه نفر عقب به درد میخوره و واقعا برای صندلی بچه مناسبه. و حالا یا بچه که البته خب سیفتی ها رو داره ولی خب فضای کمیه. الان شما پای من رو اگر بتونید از بالا هم ببینید کامل میبینید. الان خب من این پای من اینجاست و اینم که حتی اینوری هم نمیتونه بیاد. خب راننده البته میتونه صندلیش بره جلوتر ولی خب به هر حال اون در واقع فضای راننده کم میشه. این وسط هم که یک کنسوله، کمربند عقب برای سرنشینای عقب داره هر دو طرف. ببینید خیلی عموده ولی خب به هر حال دیگه اینم که جلوش دوباره بان بشه و ایربگ های عقب. اینم از این. من اینو بدم اینجوری میکنیم، میبینید میاد آروم یه ذره جلو یه ذره بالا و ما از اینجا پیاده میشیم. خب با هم میخوایم سقف ماشین رو ببندیم و بعد دوباره باز بکنیم که ببینیم هر کدوم چقدر زمان میبره. اجازه بدید. خب 3 2 1.
شما اگه بدونید اینجا چه منویی داره، اینجا چه منویی داره که باید بهتون نشون بدم برای بسته کردن و باز کردن سقف. خب حالا برای اینکه ببینیم چقدر زمان میبره که این سقف باز بشه، من حالا بعدش این تورم بهتون نشون میدم که ببینید چقدر باحال این دیزاین این داخلش. الان من این سقف رو براتون دوباره باز میکنم که ببینیم چه جوریه. موقع باز شدن و بستن چه دیزاین و چه حالا طراحی گرافیکی داره. میایم اینجا دستمون رو نگه میداریم. و با در واقع با این صدا هم به ما نشون میده که کار انجام شد. بریم با هم ببینیم این موتور V8 چه شکلیه تو این توربوه رو. تنهاتون نمیذارم با این موتور هیجان انگیز. V8 469 اسب بخار هست این موتور و توی 3.9 ثانیه از سرعت 0 به 100 میرسه. موتور SL63 هم 577 اسب بخاره، توی 3.6 ثانیه به سرعت 100 میرسه. دیگه از زیباییش اصلا کلا موتوره، یعنی کلا این ماشین موتوره، اینقدر زیباست. خب امیدوارم که لذت برده بوده باشید. امیدوارم انواع و اقسام این ماشین ها تو پارکینگتون باشه، لذت ببرید، کیف کنید. انتقاد، پیشنهاد، نظر لطفاً برای من کامنت بذارید. خیلی خوشحال میشم. ساب، لایک، کامنت فراموش نشه لطفاً. اینجوری شما میتونید منو حمایت کنید پیجمو. خب منم دیگه باید برم و اینکه محرز دیر شده و باید محرز هم سقف رو ببندم چون سرد شده. به هر حال امیدوارم خوب و خوش باشید. خدا حافظ.